Pakistani Symphony Project, Untold, with Hafez Nazari and an all-star ensemble, the beginning of a world tour. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و در اولین روز بهار، اول فروردین 1393 و 21 مارس بیننده برنامه ما باشید و سال عید خوبی رو، سال تحویل خوبی رو پشت سر گذاشته باشید در کنار خانواده های عزیزتون. سال 1392 هم مثل سالهای گذشته با تمام خوبی‌ها و بدیاش رفت و دوستان عزیزی رو از دست دادیم، دوستان خوبتری رو در این سال پیدا کردیم. جا داره که من در اول برنامه یادیم از شهرزاد عزیز بکنم که روی همین صندلی‌ها در سال گذشته شما شاهد صحبت‌های گرم و دلنشینش برای کمک به هم نوعان خودمون بودیم. به هر حال سال 92 گذشت، امسال سال 93 رو با امید، با اشتیاق بیشتر، با ورزش بیشتر، چون برنامه ما ورزشیه، امیدوارم که شروع کنیم و هر کسی به اهدافی که در زندگیش داره در این سال برسه. امروز در غیاب مهران سفریان عزیز یک مهمون عزیز ورزشکار دارم که پیدا کردن این دوست عزیزی خورده سخت بود، مدت‌ها طول کشید تا من تونستم ایشونو به برنامه دعوت کنم. ایشون تنها ایرانی کانادایی هستند در واقع که در 2 رشته ورزشی به مقام قهرمانی کشور کانادا رسیدن و خانواده ورزشی، پدر ورزشکار، خواهرها ورزشکار و خودشون که دیگه سوپر ورزشکار هستن. من بیشتر از این صحبت نمی کنم، اجازه میخوام که آقای پیروز وارسته، پیروز عزیز، بیشتر خودشون رو معرفی کنن. خیلی ممنون مهرداد جان و حتی تشکر از تن تیوی که این چانس رو به من دادن که بتونم اولین روز سال نو با هموطنان خودم در ایران، همه جای دنیا، در کانادا، دوستان و خانواده فرصتی داشته باشم که باهاتون صحبت کنم. خیلی ممنونم پیروز جان، خیلی خیلی خوش اومدی. میدونم که تو این تحولات اول سال و برنامه‌هایی که مهمونی‌های مختلفی که دعوت میشه حالا وقتم نداشتی. جای مهران سفریان عزیزم خالیه. ایشون هم همینطوری که میدونید خواننده هستن و خواننده محبوب مردمی هستن. امروز و چند روز آینده هم خیلی بیزی هستن، مشغول برنامه‌های خودشون هستن. به هر حال این سعادت رو امروز ما نداشتیم که ایشون رو داشته باشیم. خب پیروز جان، بریم سراغ این که پیروز وارسته کیست، از بچگی، از آغاز. میخوای اول از خودتون از ابتدا شروع کنید؟ اولین چیزی که میتونم بگم، خیلی وقتا صحبت از اینه که مثلا من ورزش رو از چه سالی شروع کردم و حالا عکس‌ها رو می‌بینین. وقتی به بعضی‌ها میگم 2 سال و نیم، میگن 2 سال و نیم، مگه تو 2 سال و نیم اصلا چیکار می‌کردی؟ میگم 2 سال و نیم حقیقتش اینه که اگه اصلش رو بخوام بگم 2 هفته و خورده‌ای بودم که ورزش رو شروع کردم، که پدرم از بچگی نوزادی شروع کرد و پای من رو بام می‌کرد و استرچ می‌کرد و کل خانواده از این بابت خیلی ناراحت بودن. گفتن این بچه رو تو می‌کشی قبل از اینکه مثلا به 1 ماهگی برسه. بعدم پدرم بهشون میگفتش که نگران نباشین، یه روزی میفهمین که من با این چیکار میکنم و چمپیون میشه. خلاصه از وقتی که ما چشم به این دنیا آمدیم، پدر من استاد شینان وارسته که ورزش کاراته رو به ایران آورد در سن 30 سالگی، خودش 30 سال بود، منو که از وقتی که به دنیا آمدم شروع به ورزش کردم. بعد از اون تقریبا سن 4-5 سالگی بود که به آکادمی کاراته ایران که اون زمان من اسم خیابون جدید یادم نمیاد، خب خیلی وقت ایران نبودم، ولی خیابون تو کوچه گودریز بود، کوچکترین کاراتکا بودم که اون زمان به باشگاه میرفتم و خنده‌دار بود. گاهی وقتا پدرم منو میذاشت نرمش اولیه کلاس رو انجام بدم و انقدر کوچولو بودم
همه اون 100 نفر سر کلاس بودن، اینا جلو عقب خودشون میکردن که بگن اصلا کی داره اون اوکی نه کی داره اینجا نرمش میده. ببخشید. و خلاصه از اون سالات خیلی شبا با حالا شاگردای پدرم که اولین شاگرداشون مرتضی کاتوزیان بودن، هوشنگ اتحاد، جمشید سلیمی، محمد آریانخو. من بچه بودم ولی از بچگی خیلی خاطره دارم باشون، یادشون میاد. الان هم خیلی از شاگرداشون موفق هستن همه جای دنیا. در آمریکا استاد شینان شیرزاده البرزی هستن که خیلی موفق هستن، کاراته اونجا تدریس میکنن. و خلاصه تمام این سالها در ایران من چیز بودم، کتکخور همگی اینا بودم. بهم میگفتن چیز معروفه که اونجا بهم میگفتن زورمون به پدرت نمیرسه تو رو میزنیم. منم چپ و راست پرواز رو هوا اینا خیلی شبا با اشک تو چشم خونه میرفتم، ولی پدرم همیشه بهم میگفتش که الان تو نمیفهمی دارم با چی کار میکنم، ولی یه روزی که قهرمان شدی میفهمی که اولین باری که این حرفا به من برگردون که خیلی تو سرم این موضوع پلن شده. ما زمانی که از ایران خارج شدیم از فرانسه به اروپا به ایتالیا شرکت کردیم و اون تیم ایران رو رپرزنت کردیم که از خارج داره به قهرمانی اروپا شرکت میکنه. و من در سن اون زمان در سن 16 سالگی به کسب 2 مدال طلا شدم که هم در کاتا هم کمیته بود که مبارزه قهرمانی اروپا بود که در حقیقت ایرانو اجازه دادن که شرکت کنه چون پدرم حقیقتا میشناختن. یه جوری ما پارتی بازی اصلا با پارتی بازی توی مسابقه شرکت کردیم. بسیار عالی. خب بیوگرافی نسبتاً مختصر ولی مفیدی بود از پیروز وارسته عزیز، ولی بیا یه قدم بریم عقب‌تر. از پدر یه مقداری بیشتر بگو. از کارهایی که فعالیتایی که پدر کدوم باشگاه رو داشتن، کجا مشغول به تمرین بودن، از شاگرداشون گفتین، ولی از اینکه خودشون از چه سالی شروع کردن و به چه شکلی کاراته رو اجرا کردن. حالا خود پدر من از بچگی یه مقدار سنش از من بالاتر بود زمانی که کاراته رو شروع کرد. من تا جایی که خب با هم دیگه صحبتایی که کردیم 7-8 سالگی در اون زمان در انگلیس مدرسه میرفت و اینترست به ورزش کاراته علاقه پیدا کرد و انقدر کنجکاو شد که با پولایی که از پدرش جمع میکرد واسه تابستون و سفری که چیز میخواست بره، به جای که پاشه بره خوشگذرونی جای مختلف دنیا، رفت اوکیناوا و استادش، اسم استاد پدرم هست کوری هیزاتاکا که متاسفانه خودش درگذشته، ولی پسرش ماسایوبی هنوز در بین اوکیناوا و ژاپن بله هستن. اینه که کاراته را در اوکیناوا شروع کرد و بعد از اون هر سال چه مدرسه در سوئیس میرفت یه زمانی و انگلیس میرفت، همیشه تابستوناش با پول توی جیبش پا میشد خودش میرفت اوکیناوا بدون که به پدرم که سپهبد منوچهر وارسته هستن، ایشون هم اصلا تو کار ورزشی نبودن، روی این حساب یه حالت قایم موشکی باش داشت چون اگه بهش میگفت نمیذاش که همچین کاری بکنه، ولی انقدر علاقه به کاراته از بچگی داشت که رفت و در صورت خودش رو به رده‌ای رسون که بعد بتونه این ورزش رو به مملکت خودش نماینده این ورزش باشه و ورزش رو ارائه بکنه. پیروز جان تو ایران هم مسابقاتی میرفتی تو این سنی؟ تا چه سنی از ایران گفتی؟ 16 سالگی از ایران؟ نه حقیقتا من تقریبا 10-11 سالم بود که از ایران اومدم، ولی خب مسابقه اونجوری نبود چون تعداد خردسالان زمان من خیلی کم بود. اینه که برای همه من اتفاقا امتحان کمربندسیام هیچ موقع فراموش نمیکنم. تمام شاگردای پدرم میدونن که اون زمانا بودن، من مینداخت با شاگردای بچهای تیم ملی در حقیقت و همش کتک من میزدن. منم تا جایی که میتونستم از خودم دفاع میکردم. دیگه یه جور رسید که یه سری شاگرداش کامپلین میکردن بهش، میگفتن آقا این دیگه چی میخوای از این بچه مثلا 10 ساله ما رو بزنه و این کمربندشو بهش بده، کمربندسیاشو به. خلاصه بعد از 3 بار که من امتحانم رد شدم، بالاخره بار سوم دانه یکمو گرفتم. خب همیشه این توقع وجود داره که شاگرد از استاد بهتر بشه، اونم به خصوص چه استادی که این همه توانایی و دانایی داره و باید حتما توقع این وجود داشته که شما از ایشون بهتر بشید.
هنوزش هم نمیگم بهترم ولی کوچیکشم. خب دست درد نکنه واقعا آقای فروتنی. امیدوارم که الان آقای وارسته هم این برنامه رو ببینن، استاد وارسته، یا احیانا بعداً اگر ببینن همینجا هم خدمتشون سلام عرض می‌کنیم و من مطمئنم که افراد زیادی در سراسر دنیا هستن که افتخار شاگردیشون رو داشتن و الان خوشحالن که تصویری رو از پیروز عزیز می‌بینن و با ویژگی‌های ورزشکار با تمام خصوصیات اخلاقی جوانمردی و فروتنی و افتادگی در عین قدرت و توانمندی مشاهده می‌کنن. پیروز جان، از تورنتو بگو. وقتی که وارد تورنتو شدی، چون هر کسی که وارد یک کشور غریبی میشه به عنوان شروع کار، طبیعیه که یه مقدار از ورزشش، از اون کارهایی که در گذشته کرده فاصله میگیره. حالا به هر دلیلی ممکنه بره مشغول درس خوندن یا کار یا هر چیز دیگه‌ای بشه. اینجا چی کار کردی؟ چطور شروع کردی؟ حالا اول که ما به تورنتو رسیدیم، اولین کاری که پدرم سعی میکرد انجام بده در همین قسمت ورزشی این بود که اولین باشگاهمون رو باز کنیم و چون هیچ اطلاعی به مناطق مختلف اینا نداشتیم، میخواستیم یه مدت فقط شروع کنیم یه باشگاهی بریم تدریس بدیم. و چه سالیه؟ این سال 1986 به کانادا اومدیم. بله. اینه که سال اول و دوم پدرم تدریس کاراته رو در باشگاه یه شخصی به نام ران یاماناکا کردش که هنوز اینجا باشگاه هنوز دارن، ایشون تدریس کاراته میکنن اینا. ایشون هم پدر منو از قدیما میشناختن و سریع بهش اجازه دادن، اصلا کردنش سر استاد باشگاه خودشون و حتی به شاگردای خودشون گفتن که ایشون اصلا ردش خیلی بالاتر از خود من و کسای دیگه هست و ما افتخار داریم همچین کسی در باشگاه ما درس بده. بعد از یه مدت که اونجا شروع کردیم درس دادن اینا، دیگه دستمون اومد و با شهر آشنایی بیشتر پیدا کردیم و اولین باشگاهمون رو در یه منطقه باز کردیم و یه مقدار شاگرد جمع کردیم. از اونجا رفتیم باز دوباره به باشگاه دوم و اینجور چیزا. بعد اتفاقا از اون سالهای اول که ما اومدیم اینجا دست به مسابقه و اینجور چیزا ندادیم. یه تعدادی شاگردای جمع کردیم که الان از جنریشن شاگردایی که ایران از پدر بودن میتونم بگم که میتونیم بگیم 5مین یا 6مین جنریشن شاگردای ایشون هستن که این شد تیم، در حقیقت تیم ما در کانادا که یه تیم کوچیکی جمع کردیم. بعد رفتیم اینا رو وارد فدراسیون کاراته آنتاریو کردیم و برای اولین بار به مسابقات آنتاریو شرکت کردیم که در کاراته بودش. و بار اول که ما مسابقات آنتاریو شدیم، انقدر این بچه‌ها ماشاءالله اولد سکول همین مدل ایران تمرین میکردن. باشگاه ما یادم میاد اصلا زمان تابستون ایر کاندیشنینگ نبود. حالا کسی که گوش میکنم میدونم دقیقاً چی میگم. زمین باشگاه اصلا کاملا میشد خیس کامل و ما روی این زمین لیز مبارزه میکردیم. بچه‌ها دیگه خودشون اصلا تالنت شده بود که بتونی روی این زمین وایسی و تکنیک بزنی و زمین نخوری. خود اونش اینا رو خیلی چیز کرد. بعد هفته یه بار یا هر 2 هفته یه بار مسابقه بینشون مینداختیم که اینا با هم دیگه اصلا ویت دیویژن و وزن و اینجور چیزا نبود، فقط با هم دیگه مبارزه میکنن سر این که بتونن یه ستاره کوچولو روی لباس کاراته گیشون بزنن. سر همه یه دونه ستاره همشون با هم دیگه دوست و این چیز بودن. توی این باشگاه قتل می‌خواستن خون را بندازن با هم دیگه. اینه که همین بچه‌ها اومدن برای اولین بار که ما در مسابقات آنتاریو شرکت کردیم، یه دفعه رو هر وزنی ما تقریبا بهتون بگم 25-26 نفر شرکت کننده داشتیم. هر وزنی از خردسال تا بزرگسال که خود منم حتی اون سال مسابقه دادم، مقام اول دوم سوم شد باشگاه کانزنکا. یه دفعه اینا گفتن شما کجا بودین؟ نمیدونم یه دفعه پیداتون شد، همه رو زد، اصلا مونده بودن شما اصلا مثل فیلم‌های سینمایی هستین، اصلا روشی که کار میکنین با همه فرق میکنه. و خلاصه این استارت جالب ما بود اینجا و اینا که خیلی یه دفعه شناخته شدیم. یعنی توی شهر توی یه دونه مسابقه همه ما رو شناختن. بعد از اون اصلا دیگه یه جوری شده بود که اصلا باشگاه دیگه میگفتن که اگه باشگاه کانزنکا شرکت کنه در آنتاریو ما مسابقه نمیدیم، تمام مدالای اول دوم سوم میگیرن. یه مقدار اتفاقا شروع کردن از ما کار یاد گرفتن و به باشگاه ما اومدن. یه سریشون الان خیلی از شاگردایی که ما داریم
زمانهای قدیم مال باشگاه دیگه بودن. حتی نه اینکه ما بریم بخوایم شاگردای کسی رو بگیم، ولی خب